به نام خداوند جان و خیرت. درود گرم و جوشان ما را بپذیرید، همزبانان همزمان دور و نزدیک، هواداران کلام ناب فارسی دری تاجیکی. اکنون آمدیم به گفتار 59 داستان‌های شاهنامه بی‌زوال حکیم ابوالقاسم فردوسی. آگهی یافتن سیندخت از کار رودابه. میان سپهدار آن سروبن، زنی بود گوینده شیرین سخن. پیام آوریدی سوی پهلوان، هم از پهلوان سوی سروی روان. سپهدار دستان مرو را بخواند، سخن هرچی بشنید با او براند. بدو گفت نزدیک رودابه شو، بگویش که ای نیک دل ماه نو. سخن چون به تنگی و سختی رسید، فراخیش را زو بینی کلید. فرستاده باز آمد از پیش سام، ابا شادمانی و فرخ پیام. بسی گفت و بشنید و زد داستان، سرانجام او گشت هم داستان. سبوک پاسخی نامه زن را سپرد، زن از پیش او رفت و نامه ببرد. به نزدیک رودابه آمد چو باد، بدین شادمانی ورا مژده داد. پری روی بر زن درم برفشاند، به کرسی زر پیکرش برنشاند. پس آنگه بداد او بدان چارگر، یکی دست جامه به آن مژده بر. یکی شاره سربند پیش آورید، همه تار و پود اندر آن ناپدید. همه پیکرش سرخ یاقوت و زر، همه زر شدن ناپدید از گهر. یکی جفت پرمایه انگشتری، فروزنده چون بر فلک مشتری. فرستاد نزدیک دستان سام، بسی داد با او درود و پیام. زن از حجره رفت و به ایوان رسید، نگه کرد سیندخت او را بدید. به آواز گفت از کجایی بگوی، سخن هرچی پرسم تو کژی مجوی. زمان تا زمان پیش من بگذری، به حجره درآیی به من ننگری. دلی روشنم شد به تو بدگمان، نگویی به من تا زهی یا کمان. زن از بیم او گشت چون سندروس، بترسید از او و زمین داد بوس. بدو گفت هستم یکی چاره جوی، همه نان فراز آرم از چند روی. روم من سوی خانه مهتران، خرند از من این جامه و گوهران. بدین حجره رودابه پیرایه خواست، همان گوهران گرانمایه خواست. بیاوردمش افسر زرنگار، یکی حلقه پرگوهری شاهوار. بدو گفت بگذار بر چشم من، یکی آب برزن بر این خشم من. سپردم بر رودابه گفت این دو چیز، فزون خواست کاکنون بیارمش نیز. بها گفت سیندخت بنماییم، دلی بسته ز اندیشه بگشاییم. درم گفت فردا دهم ماه روی، بها تا نیابم تو از من مجوی. همه کژ بدانست گفتار اوی، بیاراست دل را به پیکار اوی. بیامد بجستش بر او آستی، همه جست از او کژی و کاستی. چو آن جامه های گرانمایه دید، هم از دست رودابه پیرایه دید. برآشفت گیسی او را به دست، گرفت و بر اوی اندر افکند پست. به خشم اندرون شد از آن زن غمی،
بخاری کشیدش بروی زمی، بیفکند او را همانجا ببست، همه کوفت پای و همه زد به دست. وز آنجا به کاه اندر آمد دیژم، همه بود و با درد و اندوه و غم. دری کاخ بر خویش تن بر ببست، از اندیشگان شد به کرداری مست. بفرمود تا دخترش رفت پیش، همه دست برزد بر رخسار خویش. دو گل را بدو نرگسی آبدار، همه شست تا شد گلان تابدار. بر رودابه گفت ای قران مایه ماه، چرا برگزیدی تو برگاه و جاه؟ چه ماند از نکو داشتن در جهان، که ننمودمت آشکار و نهان. ستمگر چرا گشتی ای ماه روی، همه رازها پیش مادر بگوی. که این زن ز پیش کی آید همه، به نزدت ز بهر چی آید همه؟ سخن بر چی سان است و این مرد کیست، که زیبای سربند و انگشتری است؟ ز گنجی بزرگ افسری تازیان، به ما ماند بسیار سود و زیان. بدین نامه خود داد خواهی بباد، چو من زاده ام دوخت هرگز کی زاد؟ زمین دید و رودابه و پشت پای، فرود ماند از شرم مادر بجای. فرو ریخت از دیدگان آب مهر، به خونی دو نرگس بیاراست چهر. به مادر چنین گفت که پرخیرد، همه مهر جانی مرا بشکرد. مرا مادرم گر نزادی زبون، نرفتی ز من نیک یابد سخن. سپهدار زابل به کابل بماند، چنین مهر اویم بر آتش نشاند. چنان تنگ شد بر دلم بر جهان، که گریان شدم آشکار و نهان. نخواهم بودن زنده به روی اوی، جهانم نیرزد به یک موی اوی. بدان کو مرا دید و با من نشست، به پیمان گرفتیم دستش به دست. جز از دیدنی چیزی دیگر نرفت، میان من و او خود آتش بتفت. فرستاده شد نزد سامی بزرگ، فرستاد پاسخ به زال سترگ. زمان بپیچید و رنجور بود، سخنهای بایسته گفت و شنود. فرستاده را داد و بسیار چیز، شنیدم همه پاسخی سام نیز. به دستی همین زن که کندیش موی، زدی بر زمین و کشیدی بروی. فرستاده آرنده نامه بود، همان پاسخی نامه این جامه بود. فرود ماند سیندوخت از این گفتگوی، پسند آمدش زال را جفت اوی. چنین داد و پاسخ که این خرد نیست، چو دستان ز پرمایگان گرد نیست. بزرگ است و پوری جهان پهلوان، همش نام و هم رای و روشن روان. هنرها همه هست و آهو یکه، که گردد هنر پیش او اندکه. شود شاه ایران بدین خشمناک، ز کابل برآرد به خورشید خاک. نخواهد که از تخم ما بر زمین، کسی پای خویش اندر آرد به زین. رها کرد زن را و بنواختش، چنان کرد پیدا که نشناختش. به زن گفت کای زیرکی هوشیار، چنان کن همیشه لبت بسته دار. مبادا لب تو به گفتار چاک، سخن را همین جا فرو کن به خاک. چنان دید دخترش در نهان، کجا نشنود پند کس در جهان. بیامد ز تیمار و گریان بخفت، همه پوست بر تنش گفتی بکفت.